بر شما همدیاران ارجمند و انتخاب کنندگان گرامی، تاجیکستان صاحب استقلال حالا در مرحله نوی تاریخی انتخابات نوبتی وکیلان مجلس نمایندگان و مجلس‌های محلی وکیلان خلق قرار دارد. امیدوارم که هر کدام شما 2 مارس سال روان در انتخابات شرکت فعال داشته به این وسیله در گسترش ارزش‌های دموکراتی و تحکیم وحدت و یکدلی مردم کشور عزیزمان حصه می‌گذارید. من نامزد از حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان به وکیلی مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از حوزه حدودی یک مندتی انتخاباتی جامع رقم 28 هستم. همدیاران ارجمند، برنامه پیش از انتخاباتی من از سیاست سازنده و صلحجویانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و برنامه پیش از انتخاباتی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان که تحت شعار برای پیشرفت و سعادت خلق تاجیکستان پیشنهاد گردیده سمت‌های مهمترین رشد تاجیکستان برای سالهای 2025-2030 را معین نموده است سرچشمه می‌گیرد. برنامه پیش از انتخاباتی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان اساس واقعی و تجربوی داشته بر پایه تجربه 13 ساله دولتسازی و دولتداری و مدیریت دولتی تهیه گردیده است و پهلوهای مهم حیات جمعیتی و سیاسی، اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی جامعه را فرا می‌گیرد. هدف اساسی ما به حیث وکیل مجلس نمایندگان مساعدت نمودن در تامین زندگی ارزنده برای مردم کشور می باشد. در رابطه با این برنامه پیش از انتخاباتی هم به تامین حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، ولایت قانون، تحکیم بخشیدن صاحب اختیاری و دولتداری ملی، حفظ منفعت‌های ملی، رشد اقتصادیات و تطبیق هدف‌های استراتژی مملکت، تشکل اقتصاد سبز، رقمی سازی ساحه‌های اقتصاد ملی و خدمت‌رسانی‌های دولتی، رشد معارف، فرهنگ، دستگیری بانوان و جوانان، تقویت دادن خودشناسی ملی، میهن‌پرستی و معرفت سیاسی و حقوقی شهروندان نگرانیده شده است. برای رسیدن به هدف‌های برنامه پیش از انتخاباتی هم به اجرای یک قطار وظیفه‌ها افضلیت داده می شود. چنانچه حزب ما حفظ دولت و دولتداری، تأمین امنیت ملی، تحکیم استقلال دولتی و توسعه وحدت و یگانگی خلق تاجیکستان را از همه ارزش‌ها بالاتر می‌داند. در این زمینه در برنامه پیش از انتخاباتی من فعالیت گسترده در سمت تحکیم استقلالیت دولتی، وحدت و یگانگی و ثبات و امنیت در جامعه موقع خاصه دارد. در رابطه با این با در نظر داشت شرایط ژئوپلیتیکی منطقه و جهان و عامل‌های منفی جهانی شوی من تلاش می‌کنم تا برای تحکیم استقلال دولتی، پایه‌های دولتداری ملی، وحدت و امنیت ملی، ثبات سیاسی و یگانگی تاجیکستان، خودشناسی ملی، میهن‌پرستی و معرفت سیاسی و حقوقی شهروندان سهم گذارم. همزمان می‌کوشم تا برای تأمین حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند و تشکل جامعه استوار شهروندی توسط تکمیل قانونگذاری سهم گیرم. تروریسم و اکستریمیسم حالا به خطر گلوبالی تبدیل یافته تمام اهل بشر را به تشویش آورده است. به طور بی‌سابقه گسترش یافتن فعالیت گروه‌های تروریستی و اکستریمیستی ما را وادار می‌نماید که از مؤثرترین اصولها در کار پیشگیری از این ظهورات استفاده نماییم. در رابطه با این من کوشش می‌نمایم تا در تکمیل منبعده قانونگذاری عاید به پیشگیری و مقاومت
با اکستریمیزم و تروریسم اشتراک فعال داشته باشم. جریان جهانی شوی که حالا با سرعت بلند سرحد دولت‌ها را عبور می‌کند و به سیاست، اقتصادیات و فرهنگ‌های ملی تأثیر عمیق می‌رساند تا اندازه ارزش‌های سنتی آنها را نیز تغییر می‌دهد. از این رو من می‌کوشم که با استفاده از راه‌های معاصر حفظ فضای اطلاعاتی، فرهنگ و ارزش‌های ملی در حمایت و تبلیغ ارزش‌های ملی سهم گیرم. تاریخ نوین تاجیکستان صاحب استقلال و واقعه‌های جهان معاصر بار دیگر ثابت نمودند که نظام دنیوی دولت در شرایط امروزه درست‌ترین راه انتخاب کرده ما است. از این لحاظ من تلاش می‌ورزم تا در تحکیم دنیویت کشور همچون عامل حفظ ارزش‌های دولتداری، اینچنین در پیشگیری از تعصب و خرافات که به امنیت کشور خلل وارد می‌نماید توسط فعالیت قانونگذاری و نمایندگی حصه گذارم. تحلیل اجرای برنامه‌های حزب خلق دموکراتی تاجیکستان نشان می‌دهد که حزب ما در تشکل سیاست اقتصادی مملکت، حمایه منفعت‌های صاحبکاران و سرمایه‌گذاران، تنظیم بازار، تهیه برنامه‌های اجتماعی و رشد سرمایه انسانی در ساحه‌های معارف، تندرستی و حفظ اجتماعی که به بلند برداشتن سطح زندگی مساعدت می‌نمایند، نقش کلیدی بازیده است. بهتر نمودن صفت قانون‌های تهیه شونده را اساس کار خود قرار داده با مقصد تامین رشد استوار اقتصادی و بلند برداشتن سطح و صفت زندگی مردم کشور می‌کوشم تا توسط تکمیل قانونگذاری برای رسیدن به هدف‌های استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 و برنامه‌های میان مهلت رشد جمهوری تاجیکستان، استفاده ثمرناک منبع‌های برقرار شونده انرژی و تطبیق رکن‌های اقتصاد سبز، صنعتی سازی با سرعت، تقویت مکانیزم دستگیری دولتی صاحبکاری، رشد سرمایه‌گذاری، شریکی دولت و بخش خصوصی سهم گذارم. رقمی سازی ساحه‌های اقتصاد ملی، شفافیت مناسبت‌های مالیوی و اقتصادی و صفت بلند خدمت‌رسانی‌های دولتی را تأمین می‌نماید. جمهوری تاجیکستان در ادامه تطبیق کنسپسیای تشکل حکومت الکترونی برای گذشتن به رقمی سازی پررأی ساحه‌ها استوارانه قدم می‌گذارد. در رابطه به این من تلاش می‌ورزم که در تکمیل قانونگذاری وابسته به گذشت به اقتصاد رقمی سازی ساحه‌ها و خدمت‌رسانی‌های دولتی، اینچنین در ترغیب و تطبیق هدف‌های سالهای رشد اقتصاد رقمی و اینوواسیا اعلان شدن سالهای 2025-2030 سهم گذارم. رشد ساحه سیاحی همچون یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست اقتصادی در برنامه حزب ما نقشی کلیدی دارد. از این رو در فعالیت من مساعدت به تشکل انفراساختار معاصر ساحه سیاحی، تأمین رقابتناکی محصولات سیاحی در اساس بلند برداشتن صفت خدمت‌رسانی موقع خاصه را اشغال می‌نماید. با در نظر داشته تغییریابی اقلیم، خشکسالی‌های پیهم در بسیار کشورهای دنیا و بالاروی نرخ محصولات غذایی در جهان، کوشش می‌نمایم که برای حل مسائل ادامه اصلاحات در ساحه کشاورزی، بنیاد کارخانه‌های کارکرد محصولات کشاورزی، تأمین آب، استفاده ثمرناک آب و زمین مساعدت نمایم. مسائل تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی، علم و معارف همچون سمت‌های استراتژی سیاست دولتی در محور سیاست حزب ما قرار دارد. در رابطه با این، در تکمیل قانونگذاری وابسته به دستگیری طبقه‌های نیازمند اهالی، رشد طبقه میانه اهالی، تنظیم مناسبت‌های مهنتی، بازار مهنت و شغل اهالی، روندهای مهاجرت مهنتی حصه می‌گذارم.
در 33 سال صاحب استقلالی غیر از تعمیر و تجدید مؤسسه‌های موجوده ساحه تندرستی با استفاده از همه امکانیت‌ها 3076 مؤسسه نوی طبی بنیاد کرده شده است. حالا با کادرهای بلند اختصاص تامین نمودن مؤسسه‌های طبی، تامین صفت داروواری و استفاده ثمرناک تجهیزات حاضر زمان طبی از مسئله‌های اساسی و افضلیتناک ساحه دانسته می‌شوند. از این رو برای ادامه بخشیدن اصلاحات ساحه تندرستی و باز هم بهتر نمودن سطح و صفت خدمت رسانی‌های طبی به شهروندان، تشکل مکانیزم‌های تأمین افزایش دوامناکی عمر و سالمی اهالی، تحکیم بخشیدن سالمی برافزایی و بهتر گردیدن سلامتی مادر و کودک تلاش می‌ورزم. حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در این سالها توانست هدف دیگری برنامه‌ای خود، سیاست تأمین برابری گندری را موفقانه عملی نماید. محض موقع استوار رهبر دولت باعث شد که در مدت کوتاه حتی در دهات دوردستترین کشور هم تحصیل و علم آموزی و فعالیت بانوان در مدیریت از طرف جامعه مثبت پذیرفته شود. در رابطه با این، در تکمیل منبعه قانونگذاری برای فراهم آوردن شرایط باز هم بیشتر جهت اشتراک فعالانه زنان و دختران در حیات سیاسی، اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی، اینچنین پیشگیری زورآوری در عائله اشتراک می‌نمایم. همچنین دستگیری و تطبیق ثمره‌بخش سیاست دولتی در سمت تربیت کادرهای راهبری کننده کشور از حساب زنان و دختران بالیاقت یکی از سمت‌های مهم فعالیت من خواهد بود. در برابر این، برای بلند برداشتن نقش نهاد عائله در جامعه و حفظ عائله همچون ارزش مهم اجتماعی و فرهنگی و نگاهدارنده عنعنه‌های معنوی و اخلاقی تلاش می‌ورزم. در سالهای صاحب استقلالی مملکت برای رشد ساحه معارف تدبیرهای ضروری اندیشیده شده. حالا در این ساحه 8 برنامه دولتی، 2 استراتژی و 11 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی عملی شده ایستادند. تطبیق ثمره‌بخش اصلاحات در ساحه معارف، دستگیری مکتب و آموزگار، تألیف کتاب‌های درسی جوابگو به طلبات معاصر و تکمیل مضمون و مندرجه تحصیلات، رقمی سازی تعلیم و تربیه از مسئله‌های مهمترین هستند که باید مرحله به مرحله حل خود را پیدا نمایند. در شرایط جهانی شوی، رشد علم و معارف تنها به حیث مسئله یک ساحه بررسی نمی‌گردد، بلکه آن عامل اساسی تأمین بقای دولت و هستی ملت دانسته می‌شود. در رابطه با این، در برنامه پیش از انتخاباتی من سهمگذاری در دستگیری اجتماعی و معنوی آموزگاران و بلند برداشتن مقام آنها در جامعه، مساعدت برای تطبیق هدف‌های 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف در سالهای 2020-2040، تحکیم زمینه‌های مادی و تکنیکی مؤسسه‌های تعلیمی پیش بینی گردیدند. در برابر این، در تکمیل قانونگذاری عاید به دستگیری آموزگاران، رقمی سازی ساحه معارف، آماده کردن کادرهای سطح بلند علمی، راه‌اندازی شکل‌های الترناتیوی تحصیلات تا مکتبی و تأمین ثمره‌ناکی تعلیم و تربیت سهم می‌گذارم. امروز در شرایط مرکب و پرتضاد جهانی شوی که تأثیر اطلاعات در کار مفکوره‌سازی با سرعت کیهانی می‌افزاید، بر پایه افتخار از ارزش‌های ملی، پرورش دادن اندیشه جامعه، حفظ و ترغیب ارزش‌های ملی لحظه به لحظه اهمیت بیشتر کسب می‌کنند. از این رو در برنامه من مساعدت در تأمین رشد مؤسسه‌های فرهنگ، کتابخانه‌ها، دستگیری شخصان صاحب استعداد در ساحه فرهنگ، حمایت و تبلیغ ارزش‌های ملی در شرایط جهانی شوی، ارجگذاری به زبان دولتی
و دیگر مقدسات ملی وظیفه افضلیتناک مقرر کرده شدند. همزمان در چهارچوبه فعالیت وکیلی برای معرفی و تشویق و ترغیب تاریخ، عنعنه و فرهنگ مردم تاجیک در داخل و خارج کشور تلاش می‌ورزم. حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان دستگیری جوانان را غمخواری برای آینده ملت تاجیک و تحکیم نیروی دولت تاجیکستان دانسته، در این زمینه برای حل مشکلات جوانان، تقویت فعالیت آنها در حیات سیاسی و اقتصادی و اجتماعی کشور دوره به دوره اقدام‌های مشخص را عملی نمود. آینده تاجیکستان محض از دانش و ملکه، آگاهی از تکنولوژی‌های معاصر، جهانبینی، زیرکی سیاسی، درک منفعت‌های ملی و کسبیت جوانان وابستگی دارد. در رابطه به این، در برنامه من سهمگذاری در تطبیق سیاست روی آوردن به جوانان، فراهم آوردن شرایط باز هم بیشتر برای تحصیل و رشد کسبی، اشتراک وسیع جوانان در همه ساحه‌های حیات جامعه از جمله در مدیریت دولتی پیش بینی گردیده است. همدیاران ارجمند، ورزش یکی از ارزش‌های فرهنگ ملی ما بوده. در تاریخ تاجیکان چون رمز جوانمردی و دلیری و شجاعت شناخته شده است. برای باز هم بیشتر تکمیل دادن قانونگذاری وابسته به حفظ سلامتی، طرز حیات سالم، انکشاف جسمانی جوانان و رشد ورزش تلاش می‌ورزم. تقویت دادن دانش‌های حقوقی شهروندان و بالا بردن معرفت حقوقی اهالی قدم مهم برای تحکیم و تأمین قانونیت میباشد. در رابطه به این عزم دارم تا در ترغیب و تشویق قانونگذاری، بلند برداشتن فرهنگ حقوقی اهالی، مقاومت به کروپسیا و دیگر ظهورات نامطلوب به حیث وکیل سهم گذارم. همکاری‌های بین پارلمانی سیر سمت و سیر ساحه بوده برای معرفی شایسته کشور عزیزمان در عرصه بین المللی، حفظ و استوار گردانیدن منفعت‌های ملی و دولتی و در مجموع سهم شایسته گذاشتن در تطبیق سیاست درهای باز که دولت ما آن را موفقانه عملی می‌نماید، منبر خیلی مهم دانسته می‌شود. در رابطه به این تلاش می‌ورزم تا در تحکیم همکاری‌های بین پارلمانی و آموزش تجربه کشورهای پیشرفته وابسته به تکمیل قانونگذاری فعالانه شرکت نمایم. باعث سرفرازی است که در پرتو هدایت‌های پیشوای معظم ملت طی سالهای آخر تمام قشرهای جامعه با یکدلی و همراهی در آبادی هر یک گوشه و کنار کشور سهمی ارزنده می‌گذارند. در این ضمن در صورت انتخاب گردیدنم در مرحله نوبتی به حیث وکیل در دایره صلاحیت‌های مقرر نموده قانونگذاری برای تطبیق ثمره‌بخش برنامه‌های رشد اجتماعی و اقتصادی ناحیه‌های عبدالرحمن جامی و خراسان و نقشه‌های چاره‌بینی‌های در سمت آبادی و سازندگی‌ها به استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان قبول کرده این ناحیه‌ها و دیگر اقدام‌های در این سمت طرح ریزی شده مساعدت. هموطنان گرامی، انتخاب کنندگان ارجمند، در صورت وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان انتخاب گردیدنم، تمام نیرو، دانش و ملکه و تجربه در نظام خدمت دولتی و مدیریت دولتی اندوخته‌ام را برای نائل شدن به هدف‌های برنامه‌ای حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان و رشد استوار ناحیه‌های عبدالرحمن جامی و خراسان روانه کرده فعالیت خود را بر پایه حقیقت و عدالت راه اندازی می‌نمایم و کوشش می‌کنم تا همیشه سزاوار اعتماد و باوری هر یکی شما باشم.